امام صادق میفرماید و من الدین التدبیر، برنامه ریزی کردن جزء دینه. آدم هایی که بی تدبیرن پروژه‌ای زندگی میکنن، یه مدتی تمام هم و غمشون اینه، بعد ول میکنن، یه مدتی تمام هم و غمشون اینه. وقتی کار میکنن نماز نمیخونن، وقتی نماز میخونن کار نمیکنن، وقتی که درس میخونن دیگه نه نماز میخونن نه کار میکنن، وقتی که تفریح میکنن دیگه نه هیچی نه هیچی نه هیچی. بابا اینا هر کدوم یه ساعتی داره. مکرر در روایات ائمه هدی اومدن ساعتهای آدم رو تقسیم کردن. اجتهدوا فی ان یکون زمانکم 4 ساعات، تلاش کنید برای اینکه زمان خودتون رو تقسیم کنید. ساعتا لمناجات الله، یه ساعتی برای مناجات خدا، ساعتا لامر المعاش و ساعتا لمعاشرت الاخوان، یه ساعتی برای پول در آوردن، یه ساعتی برای گفتگو با رفقا، و ساعتا تخلون فی حال لذاتکم فی غیر محرم، یه ساعتی هم برای لذت‌های غیر حرام البته قرار بدید. و به هذه ساعت تقدرون علی 3 ساعات، میفرماید از این ساعت لذت بردنتون استفاده بکنید برای اینکه انرژی بگیرید برای اون 3 ساعت دیگه. بعد از اینکه میفرماید زمان زندگی تو 4 قسمت کن، بعد میفرماید نشین در مورد هر چی فکر کن. برای فکر کردن هم یعنی برنامه داشته باشی. آدم نباید اجازه بده فکرش هر جایی بره، باید برنامه داشته باشی. من الان در مورد چی باید فکر کنم؟ نشسته پای تلویزیون میگه که تلویزیون تو الان به من بگو من در مورد چی فکر کنم، فیلم ببینیم. این فیلم در مورد چیه؟ نمیدونم. کاریکاتور این قیافه این آدم رو بکشید برای من، مسابقه میذاریم. من یکی از کاریکاتورهایی که پیشنهاد میدم اینه که تلویزیون 2 تا غلطک داشته باشه برای اسفالت. درسته؟ این هم جلوش نشسته، تلویزیون بدونو غلطک میکنه، بعدش مامانش میاد اینو با کارتک از رو زمین جمع میکنه. آدم اینجوری زندگی میکنه؟ تازه یه چیزایی اومده بود، ماهواره و اینا، نمیدونم، یا تلویزیون های بیگانه اومده بود، بحثاش مثلا داشت پیش می اومد. بعد اونجا من صحبت کردم در مورد اینکه به اصطلاح تلویزیون نگاه نکنید. بعد بالاخره جوونا رو شروع کردن، یکشون اعتراض کردن، تو میگی تلویزیون هم ما نگاه نکنیم. گفتم نه چرا نگاه کنید، ولی نه زیاد. روزی چند ساعت تلویزیون مثلا نگاه میکنید؟ گفتم مثلا روزی 3 ساعت. گفتم من اصلا با شما بحث ندارم، شما که اصلا کلا از حیز انتفاع ساقطی، مثلا 3 ساعت میشه تلویزیون نگاه میکنه. آدم هایی که بی تدبیرن پروژه‌ای زندگی میکنن. بابا اینا هر کدوم یه ساعتی داره. تلاش کنید برای اینکه زمان خودتون رو تقسیم کنید.